به نام خداوند جان و خیرت. درود گرم و جوشان ما را بپذیرید، همزبان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار سیوم شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان پیغام سلم و ترک به نزدیک فریدون. گزیدند پس معبدی تیزویر، سخنگوی و بینادل و یادگیر. ز بیگانه پردخته کردند جای، سگالیش گرفتند هر گونه رای. سخن سلم پیوند کرد از نخست، ز شرم پدر دیدگان را بشست. فرستاده را گفت ره در نورد، نباید که یابد تو را باد و گرد. برو زود نزد فریدون چو باد، و جز راه رفتنت کار مباد. چو آیی به کاخ فریدون فرود، نخستین ز هر دو پسر ده درود. و دیگر بگویش که ترس خدای، بباید که باشد به هر دو سرای. جوان را بود روز پیری امید، نگردد سیه مو گشته سفید. چه سازی درنگ اندرین جای تنگ، شود تنگ بر تو سرای درنگ. جهان مر تو را داد یزدان پاک، ز تابنده خورشید تا تیره خاک. همه با آرزو خواستی رسم راه، نکردی به فرمان یزدان نگاه. نکردی جز از کژی و کاستی، نجستی به بخش اندرون راستی. سه فرزند بودت خردمند و گرد، بزرگ آمدن نیز پیدا ز خرد. ندیدی هنر با یک بیشتر، کجا دیگری زو فرو برد سر. یکی را دمی اژدها ساختی، یکی را به ابر اندر افراختی. یکی تاج بر سر به بالین تو، بدو شاد گشته جهان بین تو. نمازو به مام و پدر کمتریم، که بر تخت شاهی نه اندر خوریم. ایا دادگر شهریار زمین، بر این داد هرگز مباد آفرین. اگر تاج از آن تارکی بی بها، شود دور و یابد جهان زو رها. سپاری بدو گوشه از جهان، نشیند چما خسته اندر نهان. وگرنه سواران ترکان و چین، هم از روم و گردان جویندکین. فراز آورم لشکری گرزدار، از ایران و ایرج برآرم دمار. چو بشنید موبد پیام درشت، زمین را ببوسید و بنمود و پشت. بران سانبزین اندر آورد پای، که از باد آتش بجنبد ز جای. و درگاه شاه آفریدون رسید، برآورده از دور و ایوان بدید. ببر اندر آورده بالای اوی، زمین کوه تا کوه و پهنای اوی. نشسته به دربر گرمان مایگان، به پرده درون جای آزادگان. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دستی دیگر ژنده پیلان جنگ. ز چندان گرانمایه گردی دلیر، خروش برآمد چو آوای شیر. سپهر است پیل داشت و ایوان بجای، پری لشکری گردش اندر به پای. برفتند بیدار کار آگهان، بگفتند با شهریار جهان. که آمد فرستاده نزد شاه، یکی پرمنیش مردی با دستگاه. بفرمود تا پرده برداشتند، ز اسپش به درگاه بگذاشتند. چو چشمش بر روی فریدون رسید، همه دیده و دل پر از شاه دید. به بالای سرو چو خورشید روی، چو کافور موی و چو گل سرخ روی. دو لب پر ز خنده دو رخ پر ز شرم، کیانی زبان پر ز گفتار نرم. فرستاده چون دید سجده نمود، زمین را سراسر به بوسه بسود. نشاندش همانگه فریدون ز پای،
سزاوار دادش یک خوب جای. بپرسیدش از دو کرامی نخست، که هستند شادان دل و تندرست. دیگر گفت که این دشت راه دراز، شدی رنجه اندر نشیب و فراز. فرستاده گفت ای گرانمایه شاه، مبیناد و بی تو یک پیشگاه. ز هر کس که پرسی به کام تو اند، همه پاک زنده به نام تو اند. منم بنده شاه را ناسزا، چنین بر تن خویش ناپارسا. پیامی درشت آوریده به شاه، فرستنده پرخشم و من بیگناه. بگویم چو فرمایدم شهریار، پیام جوانان ناهوشیار. بفرمود و شه تا زبان برگشاد، سخنها همه سر به سر کرد یاد.